سواری پژو 405 با تریلی مان، پلاک افغانستان که در پارکینگ پارک بوده و حدود 11 متر با جاده فاصله داشته در پارکینگ. که سواری پژو خوابش برده و متاسفانه با قسمت عقب برخورد کرده و 5 نفر در دم که خانواده بودن و از همدان به سمت مشهد در حرکت بودن به قصد زیارت آقا علی ابن